زخم بستر خیانت مراقب به بیمارشه. تو این قسمت میخوام در مورد زخم‌های بستر و زخم‌های فشاری صحبت کنم، باهاشون چیکار کنیم، چجوری بشناسیمشون، گریدهاشون چجوریان و چجوری درمانشون کنیم. بارها و بارها شده که همراهی‌های بیماران در مورد این مسئله از من میپرسن، همکارام ازم میپرسن. تو این قسمت میخوام کامل هر چیزی که در مورد زخم فشاری بلدم رو بهتون یاد بدم. من علیرضام، به کانال من خوش اومدید. معمولا زخم‌های فشاری توی بیمارانی ایجاد میشه که بی حرکتی دارن، برای بلند مدت ثابت هستن، پوشینه میشن، تشک مواج استفاده نمیکنن، تشک‌های غیر استاندارد استفاده میکنن و زخم فشاری و زخم بستر یکی از اون مواردیه که علت به وجود اومدنش ماییم. من مراقبم، من پرستارم، من همراهی بیمارم، ماییم که حواسمون نیست، پیشگیری های لازم رو انجام نمیدیم و در نهایت باعث میشیم که این زخم به وجود بیاد. توی این ویدیو کلا میخوام در مورد این صحبت کنم که چجوری جلوگیری کنیم از اینکه زخم فشاری و زخم بستر اتفاق بیفته. اگر اتفاق افتاد چجوری برطرفش کنیم. زخم فشاری یا زخم بستر زمانی ایجاد میشه که خون رسانی به بافت ما اتفاق نیفته، خون رسانی به بافت ما کم بشه و همین امر باعث میشه سلول های اون ناحیه از بین بره. حالا فشار بلند مدت باعث میشه مویرگ ها تنگ بشن، مویرگ ها بسته بشن و خون رسانی به اون ناحیه اتفاق نیفته. توی ایجاد زخم فشاری ما یک مثلث داریم: اول دما، دوم فشار، سوم رطوبت. هر کدوم از این سه تا ضلع رو اگر دقت کنید یکی از عامل‌هایی که باعث ایجاد زخم‌های فشاری و زخم‌های بستر میشن. مثلا دما و رطوبت. ما وقتی بیمارمون پوشینه میشه، پوشک میشه، این عامل‌ها توش زیاد میشن. پوست اون ناحیه که پوشک شده ملتهب میشه، آماده میشه برای اینکه یک زخم ایجاد بشه، پوست نازک میشه، پوست قرمز میشه. قسمت دیگهش فشاره. فشار عامل اصلی زخم‌های فشاری. اصلا زخم فشاری اسمش روشه، زخمی که بر اثر فشار ایجاد شده. وقتی برای بلند مدت روی یک ناحیه فشار اعمال بشه، زخم فشاری به وجود میاد، زخم بستر به وجود میاد. حالا بسته به سن بیمارمون، بسته به وزن بیمارمون، این میزان فشار و این مدت زمانی که فشار ایجاد شده متفاوته. ممکنه 1 ساعت، ممکنه نیم ساعت، ممکنه مثلا 3 یا 4 ساعت فشار اونجا اعمال شده، زخم بشه یا زخم نشه. این عامل فشار عامل اصلی زخم فشاری ماست. ما باید این عامل رو برداریم. یک سری نواحی وجود داره که احتمال بروز زخم فشاری تو اونها خیلی زیاده. چرا؟ چون که یک فشاری که مثلا به بافت ما داره اعمال میشه، پشتش هم یه استخوان نزدیک به بافت وجود داره و از این ورم فشار اعمال میکنه. در نتیجه این زخم فشاری ما خیلی سریعتر اتفاق میفته. از بالا تا پایین اگر بخوام بگم، پشت سرمون، لاله های گوشمون، محل ستون فقراتمون، دو تا طرف شونمون، قسمت انتهایی کمر که همون بهش میگن دنبالچه یا ما بهش میگیم ساکروم، دو طرف باسن و هیپ هامون، کنار زانوهامون وقتی که مریضمون رو ما به پهلو میخوابونیم و یکی از اون قسمت‌های مهم پاشنه های پا و حتی زاده گوش. این دوتا به خاطر اینکه خونرسانی کمی دارن، اگر زخم فشاری در اونها به وجود بیاد درمانش خیلی سخته، شاید اصلا نتونیم درمان کنیم، مخصوصا داده گوش رو. قسمت انتهای پا و پاشنه های پا به خاطر اینکه تحرک زیادی نداره یا گاهن توی تغییر پوزیشن، حتی تغییر پوزیشن تو ناحیه اتفاق نمیفته و ما باید حتما مراقب باشیم که اون ناحیه فشار زیادی بهش وارد نشه و فشار بلند مدتی بهش وارد نشه و اون ناحیه رو زیر مثلا ساق پامون یه بالشتکی، یک چیزی قرار بدیم که بالاتر از سطح قرار بگیره که فشار از روش برداشته بشه، خون رسانی به اون ناحیه اتفاق بیفته. معمولا توی لاله گوش و پاشنه پا به خاطر اینکه خون رسانی کمی داره، ما مستقیم میره به سمت مثلا آنستیژبل شدن و بافت نکروتیک نشون میده، بافت نکروتو سیاه نشون میده که کلا باید دیوید بشه، یا ما دی تی آی رو دادیم. توی این موارد پیشنهاد من به شخصه اینه که از کرم هایی مثلا سودوکریم استفاده کنید، از روغن لینوورا استفاده کنید. همزمان با اینکه از اینها استفاده میکنید روزی 2 تا 3 بار تغییر پوزیشن انجام بدیم، حتما هر 2 ساعت، برای اینکه بفهمیم بیمار ما تو کدوم نواحی احتمال بروز زخم فشاریش بیشتره. فقط کافیه که به پوزیشنش نگاه کنیم، وقتی خوابیده کدوم ناحیه ها بیشتر تحت فشاره،
وقتی روی ویلچر نشسته، روی صندلی نشسته، کدوم نواحی بیشتر تحت فشاره. اگر ما همین مناطق رو مراقب باشیم، اون مناطقی که تحت فشار هست رو آفلود کنیم و فشار رو از اون ناحیه برداریم، اون موقع میتونیم پیشگیری کنیم از اینکه زخم فشاری به وجود بیاد. مریضمون رو در روز 2 الی 3 بار بدنش رو کلا چک کنیم، ببینیم جای قرمزی، زخم، فشار، رد مثلا چیزی، مثلا چه میدونم یک تیکه مثلا قسمت کنترل، مثلا دستش بلند مدت روی کنترل بوده، یک چیزی کنارش بوده روی پوستش فشار ایجاد کرده. هر جا فشار رو ما داشته باشیم باید مراقب باشیم که زخم فشاری و زخم بستر تو اون ناحیه اتفاق نیفته. علت اصلی زخم بستر همونجوری که تو مثلثه بهتون گفتم، اولیش فشاره، بعدش دمای و بعدش رطوبت. ما هر کدوم از اینها رو کم کنیم میتونیم پیشگیری کنیم از اینکه زخم فشاری برای بیمار ما به وجود بیاد. یکی دیگه از مسائلی که باید بدونیم اینه که چه تشک مواجی برای مریضم استفاده کنم. ما توی بازار تشک‌های مواج تخم مرغی رو داریم که پیشنهاد میکنم کلا سمت اینا نرین، اگر دارین بندازینش دور، زیاد کارایی نداره. یا هم تشک‌های مواج سلولی رو داریم، حالت سلولی هستن. این تشک‌های مواج سلولی خودشون 3 دسته تقسیم میشن: لو ریسک، مدیوم ریسک و های ریسک. لو ریسک ها برای کسانی هستن، برای بیمارانی هستن که وزن کمی دارن. مدیوم ریسک برای یک وزن بین 50 تا 70-80 کیلو جواب میده. و های ریسک هم برای مریضایی که بالای 90 کیلوگرم وزن دارن. پس اگر مریضتون وزنش زیاده، حتما از های ریسک استفاده کنید. در غیر اون صورت از مدیوم ریسک استفاده کنید. گاهن اتفاق افتاده که ما برای مریضمون میایم تشک مواج تهیه میکنیم، استفاده میکنیم، بیمارمون میگه که من راحت نیستم، نمیتونم روی تشک مواج بخوابم. این به خاطر چیه؟ به خاطر اینکه یک، ممکنه اون تشک مواجی که کرایه کردین خیلی قدیمی باشه، مدت زیادی ازش استفاده شده باشه. 2، تشک مواجی که برای مریضتون تهیه کردین مناسبش نیست. ممکنه مثلا لو ریسک باشه و وزن مریضتون زیاد باشه. این باعث میشه که مریض روی تشک اذیت بشه. در نتیجه بریم تشک رو عوض کنیم. اولین چیزی که در مورد مراقبت از زخم فشاری باید بدونیم اینه که ما لایه‌های پوست رو بدونیم دقیقاً چیا هستن. لایه‌های پوست از بالا به پایین، اول اپیدرمه، بعدش درمه، بعدش هایپودرمه، بعد از اون بقیه بافت‌ها هستن. میتونه ماهیچه باشه، میتونه چربی باشه و بافت‌هایی که زیر هایپودرم قرار دارن. توی روند التیام زخم ما 4 تا فاز اصلی داریم. فاز اول فاز هموستازیس، فاز خونریزیه. تو این فاز بدن سعی میکنه خونریزی رو قطع کنه، خونریزی رو بند بیاره، پلاکت میفرسته، انعقاد به وجود میاره و بعد از اون فاز اینفلامیشن یا اینفلامیتوری، فاز التهابی. توی این فاز بدن سعی میکنه اون عاملی که باعث ایجاد زخم شده، اون میکروارگانیسم ها و باکتری هایی که در منطقه باعث التهاب شدن، اونها رو سرکوب کنه. اگر فاز التهابی ما طولانی بشه، اونجاست که ما نیاز داریم یه متخصص زخم ما رو بررسی کنه و پانسمان انجام بده یا حالا کارهایی که باید انجام بده. بعد از اینکه از فاز التهابی ما رد شدیم، وارد فازی میشیم به نام فاز پرولیفریشن، فازی که گرانولیشن اتفاق میفته، فازی که بافت سازی اتفاق میفته. توی این فاز اون بافت هایی که از بین رفتن، اون بافت هایی که دبریت کردیم، اون بافت هایی که خارج شدن از این چرخه، شروع میکنن به بازسازی خودشون و در نهایت وقتی پرولیفریشن به انتهای خودش رسید، بدن وارد فاز اپیتلیزیشن میشه، فاز پوست سازی میشه. از دو طرف زخم پوست ها رول میشن، پوست ها شروع میکنن و روی زخم رو پر میکنن. فاکتورهای زیادی در ایجاد زخم فشاری و زخم بستر دخیل هستند. سن بیمار ما، وزن بیمار ما، آیا تغذیه مناسبی داره نداره، بی حرکتی داره نداره، آیا عمل خاصی براش انجام شده، برای بلند مدت آیا تغییر پوزیشن به بیمار میدیم یا نمیدیم و غیره و غیره و غیره. خیلی از این موارد، خیلی فاکتورهای مختلفی وجود داره که به ما کمک میکنه بیمارمون رو پیشگیری کنیم از اینکه زخم فشاری و زخم بستر براش اتفاق بیفته. میرسیم به گرید بندی زخم‌های فشاری. زخم‌های فشاری 5 یا 6 تا گرید مختلف دارن. مثلا میریم مریض رو میبینیم تو منطقه‌ای که مستعد زخم بستر ما قرمزی مشاهده میکنیم. برای اینکه بفهمیم آیا زخم بستر اتفاق افتاده، زخم فشاری اتفاق افتاده یا فقط یه قرمزی ساده است و داره میره به سمت اینکه زخم بشه، انگشتمون رو اون ناحیه‌ای که قرمزی داره فشار میدیم، یه چند لحظه نگه می‌داریم، بعد برمی‌داریم، نگاه میکنیم ببینیم اگر پوست تغییر رنگ داد، این یعنی هنوز ما زخم فشاری تو ناحیه اتفاق نیفتاده و هنوز خون رسانی به اون بافت وجود داره.
اما اگر این کار کردیم دیدیم که اون تغییر رنگ اتفاق نیفتاد یا تغییر رنگ خیلی کند اتفاق افتاد، اون موقع یعنی ما با یک زخم فشاری گرید یک طرفی. توی زخم‌های فشاری گرید 2 ما اول لایه اپیدرممون یک مقداری آسیب می‌بینه. ممکنه لایه بالایی پوسمال شده باشه، ممکنه تاول داشته باشه، ممکنه حتی یک مقدار خونریزی کمی داشته باشه. این میشه گرید 2. توی زخم فشاری و زخم بستر گرید 3 ما یه حالتی داریم که علاوه بر اپیدرممون، اون لایه بالایی پوست، لایه پایینی که درم باشه اون هم آسیب دیده. ما توی زخم بستر گرید 2 هم اپیدرممون درگیره هم درممون درگیره. در زخم فشاری گرید 3 علاوه بر اپیدرم، درم، هایپودرم ما هم درگیره، یعنی از بالا تا پایین آسیب دیده. کل پوست رو ما از دست دادیم، آسیب شدید به کل پوست رسیده. حالا تو این مرحله ممکنه ما بافت خونی ببینیم، ممکنه ما بافت سفید رنگ ببینیم که ما بهش میگیم اسلاف، ممکنه ما بافت مشکی رنگ و خشک ببینیم که ما بهش میگیم بافت های نکروتیک، بافت های نکروز شده. و توی این مرحله شما به عنوان مراقب نیاز دارید که یه متخصص زخم بیاد و زخمتون رو ویزیت کنه. چرا؟ چون به تنهایی نمیتونید از این مرحله بگذرید. برای پیشگیری و درمان زخم‌های فشاری گرید 1 و 2 من 3 تا پیشنهاد براتون دارم. بعد از اینکه تشک مواج استفاده کردین، هر 2 ساعت تغییر وضعیت دادین، اگر باز هم قرمزی تو نواحی دیدین یا زخم گرید 1 یا 2 دیدین، شما میتونید از این 3 تا استفاده کنید. بهترینش اسپری لینوبرا. اسپری لینوبرا یه اسپری چرب حالت روغنی داره، فقط کافیه چند تا پاف رو اون ناحیه قرمز بزنید، رو ناحیه‌ای که زخم دارید و یک مقداری مالش بدید. بعد از اینکه جذب شد شما میتونید تغییر پوزیشن انجام بدید. بعد از اون از سود کریم استفاده کنید. سود کریم هم دقیقاً مثل لینوبراست ولی لینوبرا بهتره. اگر این دوتا رو پیدا نکردید میتونید از زینک اکساید استفاده کنید. تو زخم‌های فشاری گرید 4 ما علاوه بر اینکه اپیدرم و درم و هایپودرممون از دست رفته، به بافت‌های زیرین هم آسیب وارد شده. ممکنه حالا اون بافت چربی باشن، ممکنه بافت ماهیچه‌ای باشه، ممکنه بافت استخوانی باشه. اگر ما اینها رو دیدیم، استخوان دیدیم، چربی دیدیم، ماهیچه دیدیم، اونجاست که ما زخم بسترمون گرید 4. گفتم از گرید 3 به اینور شما نیاز دارید که یه متخصص زخم درمان زخمتون رو انجام بده. دیگه پیشگیری وجود نداره. ما اون کارهایی که باید تا الان انجام میدادیم رو انجام دادیم، کماکان انجام میدیم، تشک مواج استفاده میکنیم، تغییر پوزیشن هر 2 ساعت انجام میدیم. اما از گرید 3 به این ور دیگه نمیتونید توی منزل خودتون زخمتون رو درمان کنید یا حالا ازش پیشگیری کنید. نیاز دارید یه متخصص زخم بیاد و زخمتون رو ویزیت کنه. گاهن وقتی که ما توی زخم‌های فشاری بافت نکروزه میبینیم نمیتونیم بفهمیم که عمق زخممون چقدره. چرا؟ چون ما از گرید 3 به این ور ممکنه بافت نکروزه رو داشته باشیم. خب یک گرید این وسط به وجود اومده به اسم گرید آنستیجبل. یعنی چی؟ یعنی ما نمیدونیم که عمق زخممون چیه. ما باید چند جلسه درمان انجام بدیم، اون بافتای مرده رو دبریت کنیم و خارج کنیم، ببینیم که به کجا میرسیم، ببینیم گرید 3 ایم، گرید 4 ایم، در چه شرایطی زخممون. به این گرید میگن گرید آنستیجبل که از بالا یا پایین ممکنه یک بافت نکروز و بافت سیاه قطور مشاهده کنیم. اینجا بهش ما گرید آنستیجبل رو میدیم. یک گرید دیگه از زخم‌های فشاری وجود داره که ما بهش میگیم DTI دیپ تیشو اینجری. اینها زخم‌هایی هستند که فشار زیاد برای بلند مدت تو ناحیه اتفاق افتاده و معمولا هم تو پاشنه پا یا حتی پشت سر ما بیشتر میبینیم اینها رو. روی بافت نرم ما یک فشار زیاد برای طولانی مدت اتفاق افتاده. اونقدر این فشار طولانی و زیاد بوده و مداوم بوده که دیگه به گرید 1 و 2 و 3 و اینا نرسیده که قدم به قدم بره جلو. کلن بافت تا لایه‌های عمیقی آسیب دیده. ما به این زخم‌ها میگیم DTI دیپ تیشو اینجری. اگر بخوام بگم دقیقاً چه شکلیه، پاشنه پا رو در نظر بگیرید. معمولاً ما توی پاشنه پا DTI زیاد داریم. مثل یک پرتقال لهیده است. یک حالتی داره که پاشنه پا اون انسجامش رو از دست میده و وقتی دست میزنی انگار حس میکنی که یک پرتقال لهیده یا یک میوه له شده رو داری فشار میدی. اینها DTI هستن. DTI ها خیلی عمیقن، خیلی هم باید مراقبشون باشیم، ولی چون هنوز سر باز نکردن
شما اولین اقدامی که انجام میدین اینه که دبرید نکنین، نرین یک راست تیغ و ورداری شروع کنین به برداشتن. یکم به اون زخم زمان بدین، آفلودش کنید، از روغن لینوورا استفاده کنید و زیر ساق پای بیمارتون یک بالشتکی، یک چیزی بذارین که یکم بیاد بالاتر که اون آفلود اتفاق بیفته، اون فشار از اون ناحیه برداشته بشه. شاید مویرک هایی که تو اون ناحیه هنوز فعالن بتونن جلوگیری کنن از اینکه DTI ما زخم فشاری بشه، یا شاید بتونن حداقل عمقش رو کمتر کنن، عمق‌های زیرین رو التیام بدن و وقتی که دیگه بافت ما شروع کرد به نشون دادن خودش، بافت ما شروع کرد به ارائه زخم، نشون دادن زخم، اون موقع ما بتونیم مثلا با میزان کمتری دبرید اون زخم رو منیجش کنیم.